گاهی سخت‌ترین درد اینه که حس کنی چیزی که خیلی برات ارزشمند بوده یا کسی که خیلی برات ارزش داشته رو از دست دادی. اما اون چیز با ارزش خودت هستی. اون آدمی که خیلی ارزشمند خودت هستی. تویی که یادت رفت چقدر بها داری و تمام احساس و عشق و علاقه خودت رو پای یک نفر دیگه گذاشتی و همه ارزش هایی که باید به خودت بدی رو به یک نفر دیگه دادی و بعد اون آدم حالا به هر شکل میتونه تو رو ترک کنه یا بهت خیانت میکنه و یا اینکه به دلایل دیگه ای از رابطه با تو خارج میشه. ممکنه وسوسه شده باشی که به اون شخص پیام بدی، زنگ بزنی، به هر شکلی که شده باهاش ارتباط برقرار کنی، یا این که بیای وقتت رو صرف کسی کنی که تو رو رها کرده، تو رو خیلی راحت گذاشت و رفت، حتی با وجود این که میدونست بعد از رفتنش چه دردی قراره بکشی. و با این کارت زمانی که بخوای اون شخص رو دنبال کنی تمام قدرتت رو به اون شخص میدی. اما دیگه بسه. تو باید قدرتت رو پس بگیری و تو باید یاد بگیری که چجوری رهاش کنی، چجوری اون ارزشی رو که باید به خودت برگردونی تا نه تنها اون آدم از دست دادن تو پشیمون بشه، بلکه بشی کسی که هر انسانی رو خیلی راحت به خودش جذب میکنه. مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و با یک ویدئوی فوق‌العاده با شما هستم. توی این ویدئو کدهایی رو بهتون میدم و چیزهایی رو بهتون یادآوری میکنم و در مقابل راهکارهایی رو بهتون میدم که از طریق این راهکارها میتونید کل زندگی خودتون رو متحول کنید و بهترین نسخه خودتون رو بسازید و کاری کنید که هر انسانی از نداشتن شما در کنار خودش پشیمون بشه و شما براش بشید یک آرزوی بزرگ. تا حالا به این فکر کردی که زمانی که بخوای دنبال تایید دیگران باشی و تمام انرژی خودت رو برای دیگران بخوای بذاری چه اتفاقی برات میفته؟ انرژی خودت تحلیل میره. احساس میکنی که داری کم میاری و تو داری این قدرتت رو به دیگران میدی، به کسایی که دنبال تأییدشون بودی، به کسایی که حاضر بودی همه جوره از خودت بگذری به خاطر اینکه بخوای اونها رو خوشحال کنی، قلبشون رو به دست بیاری و علل خصوص به کسی که طرف مقابلت بود، به کسی که دوستش میداشتی، عاشقش بودی. اومدی همه انرژیت رو گذاشتی، ارزش‌های خودت رو فراموش کردی، خودت رو فراموش کردی. به خاطر چی؟ به خاطر علاقه‌ای که به طرف مقابلت داشتی و انرژی خودت کامل تحلیل رفت. اون آدم رو از انرژی خودت پر کردی و زمانی که اون شخص از رابطه با تو خارج میشه، روز به روز به خاطر اون تارهای اتری که از طریق اون رابطه بین شما و ایشون وصل بوده، اون از شما تغذیه میکنه و از شما انرژی خاری میکنه. حالا میخوای برش گردونی یا میخوای یه کاری کنی که تمام زندگیت متحول بشه، باید چه کار کنی؟ عزیزای دلم، دستکاری نکنید انرژی رو. این یعنی چی؟ چند تا از عزیزان دل توی کامنت ها از من سوال کرده بودن رویا یعنی چی دستکاری نکنیم؟ یعنی زمانی که من میگم میخوام کسی رو رها کنم، خواسته ای رو رها کنم، میام به این دلیل رهاش میکنم که بخوام به دستش بیارم. در اصل باز دارم همون سیگنال نیاز رو به کائنات و جهان هستی میفرستم. خب الان چیزی که توی ذهن شما پیش میاد و سوالی که توی ذهنتون هست، میگید خب این چه فرقی داره؟ وقتی که میگی رها کن، اما از یه طرف دیگه میگی باید تلاش کنی تا مثلا بخوای به دستش بیاری. تو میخوای تلاش کنی که آدم با ارزش زندگیت رو به دست بیاری و میخوای به خودت یادآوری کنی که اون آدم با ارزش زندگیت خودتی و وقتی که این کارو بکنی، اون موقع ناخودآگاه اون شخص برمیگرده و تمام نگاهش، تمام احساسش، تمام انرژیش معطوف به تو میشه و دقیقاً همه چیز برمیگرده. اون موقع هست که تو روی سکوی قدرت وای میستی و اون
نظاره‌گر تو هست و میشی براش آدمی که آرزو داره تو رو داشته باشه و هر لحظه به خودش بگه من چرا این آدم رو از دست دادم؟ چقدر این آدم عوض شده؟ چقدر احساسش متحول شده؟ نگاهش به زندگی عوض شده؟ و این آدم آدمیه که دلم نمیخواد کسی دیگه ای داشته باشدش. دلم میخواد مال من باشه. خب همه اینا رو گفتم. حالا میریم سراغ کدهایی که میخوام بهتون بدم. اولین کد، زمانی که جدا میشی درد وارد زندگیت میشه. یک درد عظیم، اما این درد بزرگترین معلم توه. درد تو میاد به تو میگه که تو کجای زندگیت بیش از حد بخشیدی، تو کجای زندگیت خودت رو نادیده گرفتی. درد میاد به تو میگه که تو کجا اجازه دادی که تحقیرت کنن و حتی تو رو مجبورت کنن که تغییر کنی به خاطر خواسته های خودشون. زمانی که دردی توی زندگی ما نیست، این ریتم زندگی کاملا یک نواخته. دیدید وقتی که مریض میشی یادمون میاد اوه من چقدر بدنم سالم بود و اصلا بی تفاوت از کنارش میگذشتم، ولی کافیه یک دندون درد بگیری، یه سر درد بگیری، یه جای بدن درد بگیره، بعد مدام میگی خدایا سلامتی، حالم خوب باشه. با چقدر حالم خوب بود قدر نمیدونستم، چقدر اصلا نوع انرژیم فرق داشت. این درد همینه، میاد به تو یه سری درس ها میده، میاد بهت یادآوری میکنه که تو کی هستی، میاد بهت یادآوری میکنه که انرژی های تو بالقوه مونده، قدرت تو بالقوه مونده، تو از اینا استفاده نکردی و باید از اینا استفاده کنی. درد نه تنها ضعف‌های ما رو آشکار میکنه، بلکه میاد چه کار میکنه؟ کاری میکنه که ما این ضعف‌هامون رو به قدرت تبدیل کنیم، ما رو با تاریکی‌های درونمون روبرو میکنه. میشه یک آینه روبروی ما و به همون میگه ببین این ترس هاته، این نگرانی هاته، این چیزهایی بوده که مدام آزارت میده. ببین کودک درونت زخمی شده و شفاش ندادی. ببین چه جاهایی توی زندگیت سکوت کردی و حرف نزدی. و گفتم سکوت. کد دوم، سکوت کن. چجور؟ این همه رفتی و حرف زدی و گفتی چرا اذیتم کردی، چرا ترکم کردی، چرا این رفتارها رو با هم داشتی؟ جواب داد در صورتی که زمانی که تو در برابر یک رفتار اشتباهی که نسبت به تو میشه، اونجایی که میای از حق دفاع میکنی، حق توه و باید حرف بزنی. توی ویدیوها گفتم، ویدیوهایی که مربوط به دفاع از حقتون هست، اونجا باید حرف بزنی و باید اجازه بدی که انرژی بلکت تو فعال باشه. اما سکوتت مال کی هست؟ مال زمانی که ترک میشی. تو اجازه نداری بری بگی که چرا ترکم کردی، من این بودم، من فلان بودم، من خوب بودم. مگه اون آدم نمیدونست تو خوبی؟ سکوت میکنی، اما در خفا میای روی خودت کار میکنی، روی عزت نفست کار میکنی. قرار نیست فریاد بزنی، قرار نیست بگی من دارم عوض میشم، من دارم تغییر میکنم. اصلاً یکی از قانونها رو ما میدونیم چیه و اون اینه که هر کاری که میخوای توی زندگیت انجام بدی حرف نزن. نذار انرژی منفی آدم‌ها بیافته روی اون کاری که میخوای انجام بدی. یکی حسرت میخوره، یکی بهت انرژی منفی میده و حتی میخواد جلوی تو رؤیاهاتو بگیره، چون خودش براش این رسیدن به اون رؤیا یک حس محدودیت براش داره و برای خودش نشدنیه و طبق افکار خودش و نگاه خودش میاد جلوی تو رو هم میگیره. و یکی انقدر سطح انرژی وجودش منفیه که زمانی که میگه میخوام فلان کارو کنم، میخوام به قدرت برسم، میخوام رشد کنم، میخوام ورزش کنم، میخوام تغییراتی رو درون خودم ایجاد کنم، میخوام فلان شغل رو داشته باشم، وقتی که میری میگی ناخودآگاه دیدید صد میافته جلوش. این همون پالس انرژی منفی افرادی که تو بهشون میای میگی و اون انرژی رو به سمت تو روانه میکنن. پس لطفاً سکوت کن. از طرفی حرف زدن تو باعث نمیشه که کسی بهت احترام بذاره. زمانی که تو سکوت میکنی
و زمانی که تو حرفی نمیزنی دیگران کنجکاو میشن. تو میشی یه آدم مرموز که میشه همون انرژی بلکت تو. و اون موقع اونا هستن که میخوان پیگیری کنن ببینن تو داری چه کار میکنی. تو داری چه قدمی برمیداری. نکنه با کسیه. نکنه یه رابطه دیگر رو داره تجربه میکنه. اصلا این آدم الان داره چه کار میکنه. نکنه براش مهم نبود که من از رابطش رفتم. و اینها باعث میشه که طرف مقابلت ناخودآگاه یه تلنگر بخوره. حتی زمانی که تو حرف میزنی ممکنه عصبی شی. ممکن اصلا برگردی پرخاش کنی و بگی چرا اصلا این حرف رو زدم، در حالی که حرفی رو که زدم رفتار بدی رو نسبت به من داشت. اینو تجربه کردید وقتی میرید سمت یه نفر و میخواید اعتراض کنید بهت میگه تو چقدر پیله ای، بابا تموم شده، قدر خودتو چرا نمیدونی؟ اما وقتی که حرف نمیزنی به خودت بها میدی و به خودت ارزش میدی. کد سوم، برو جلو و به عقبت نگاه نکن. بر نگرد ببین چه اتفاقی افتاده. نرو دنبال این که ببینی اون داره چه کار میکنه که بخوای پیگیرش بشی. هدف تو چیه؟ رشد توه، عزت نفس توه، اعتماد به نفس توه، موفقیت توه، رسیدنت به رؤیاهاته. اینا جلوی توه، نه پشت سر تو. زمانی که بر میگردی پشت سرت رو نگاه میکنی یعنی که بر میگردی حتی به گذشته تو. این یعنی چی؟ یعنی تو رو درگیر میکنه، درگیر گذشتت میکنه، درگیر اونو آدمی میکنه که توی زندگی با تو بوده و نمیذاره روبرو تو ببینی. دیدید پشت ماشین که هستی، وقتی که میخوای اتفاقی برات نیفته و مسیرت رو خیلی عالی بری جلو، تمام توجهت روبروته. بر نمیگردی به عقب نگاه کنی و میدونی اگر یک لحظه رو تو برگردونی به عقب هر اتفاق بدی ممکنه برات بیفته. پس به جلوت نگاه کن، به هدفات نگاه کن، تمرکزت روی خواستهات باشه، به الان توجه کن، الان خودت رو بساز. هر لحظه تو با ارزشه، هر قدمی که تو بر میداری با ارزشه. اون روزهایی رو که از دست دادی توی رابطت، این از دست دادن برای تو ارزش داشته، برای تو مثل یک گنج بوده، تو از اونا درس گرفتی. اینجوری بهش نگاه کن، مثبت بهش نگاه کن و بگو تمام شد، یه درس گرفتم. اما دیگه الان تمام خواسته های من و اهداف من اینا برای من مهمه. پس نه توی گذشته سیر کن، نه انرژیت رو توی گذشته بذار و نه اجازه بده چیزی یا کسی مانع بشه که تو بخوای به اهدافت و به هدفات نگاه کنی. تنها راهی که یک نفر که تو رو از دست داده میتونه حس کنه که تو چه جور آدم با ارزشی بودی اینه که نبودن تو رو احساس کنن. اینه که پیگیر نبودن تو رو احساس کنن، بی تفاوتی تو رو حس کنن و قدم برداشتن تو رو برای رسیدن به رشدت حس کنن. و کد 4، انرژی تو دروغ نمیگه. تو هر احساسی داشته باشی، هر فرکانسی داشته باشی، ناخودآگاه ارسال میکنی. ویدئوی مربوط به پس گرفتن انرژی رو تگش میکنم، حتما این ویدئو رو ببینید. کاملا یاد میگیرید که چه جوری بخواید انرژیتون رو پس بگیرید. اما الان اینو بهت میگم، زمانی که تو بگی من میخوام رهاش کنم به خاطر اینکه بخواد برگرده، میشه همون دستکاری و این یعنی همون انرژی فرستادن. اما زمانی که بگی دیگه بسه، من میخوام زندگی کنم، من دیگه میخوام دنبال اهدافم باشم، رفته. اگر بنا به برگشتش باشه و لایق بودن با من باشه 100% برمیگرده. اما اگر بنا نباشه که اصلا این آدم دیگه توی زندگی من نباشه، من چرا بخوام عمرم رو هدر بدم؟ من خودم مهمم. میدونم شاید بعضیاتون که حتی به خصوص اون عزیزای دلی که تازه توی موقعیت جدایی قرار گرفتن بگن چقدر راحت میگی، مگه میشه آدم عشقشو فراموش کنه؟ من اینا رو با بند وجودم تجربه کردم و الان آدمی شدم که فقط زندگیم، خودم،
ارزش‌های درونی خودم، قدرت خودم، زنانگی خودم، به اوج رسیدن خودم برام مهمه. همین. دیگه نه در گرو این هستم که مثلا کسی که از رابطه با من خارج شد، که حالا عزیزایی که تازه دارن این ویدیو رو میبینن یا اولین ویدئویی هستش که از من دارید میبینید، اول که بهتون خوش آمد میگم، شکر حضور ارزشمندتون. و بعد اینکه میتونید ببینید ویدیوهای مربوط به پلیلیست شعله‌های دوقلو. میدونن عزیزان دل که حالا من در مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو هستم و اون جریان جدایی منو. اما الان دیگه من اون آدمی نیستم که منتظر کسی باشم. من آدمیم که فقط روی خودشناسیم، آگاهیم، به اوج رسیدنم یاد بگیرم، رسالتم چیه توی این زندگی یاد بگیرم، چجور درست زندگی کنم و عشق بورزم. اینا برام مهمه، اهدافم و رویاهام برام مهمه. همین. پس باید این بشی و زمانی که این آدم بشی ناخودآگاه انرژی تو پس میگیری. اما وقتی که بیای بگی میخوام رهاش کنم به خاطری که برگرده، روی خودم میخوام کار کنم به خاطر اینکه برگرده، ثروتمند میخوام بشم به خاطر اینکه برگرده، این همون انرژی هست که تو داری ناخودآگاه براش میفرستی و هنوز داری تغذیه‌اش میکنی. کار کن روی خودت، میشه. مطمئن باش میشه. هیچ چیزی نشدنی نیست. کافیه که تو از درون خودت رو پاکسازی کنی و رشد کنی و اون موقع است که همه چیز شروع به تغییر میکنه و خودت میفهمی که ذره ذره تمام زندگی تو داره عوض میشه، تمام زندگی تو داره متحول و دگرگون میشه. کد بعدی، دست از جلب توجه بردار. متاسفانه توی زندگی ما، خانواده های ما یا جامعه، هر جایی فرقی نداره، یکی از کارهایی که با ما کردن این بود که بخوایم دنبال تایید دیگران باشیم. این کارو بکن فلانی خوشحال شه، این کارو بکن که فلانی ناراحت نشه. این رفتار رو اگر داشته باشی یا اینجوری اگر زندگی بکنی، دیگران بهت افتخار میکنن. و هیچ کس به ما یاد نداد که زندگی کن، جوری زندگی کن که لذت ببری، جوری زندگی کن که زندگیت رو به معنای واقعی حس کنی. اما خیلی ها رو ما داریم میبینیم فقط درگیر روزمرگی هستن، زندگی نمی کنن، میخوان فقط روزشون بگذره. چرا؟ چون همیشه دارن یه کاری میکنن که تایید دیگران رو به دست بیارن، نظر دیگران رو به دست بیارن و توی رابطه یکی از کارهایی که ما میکنیم هم دقیقا همینه. من نمیگم این که بخوایم به طرف مقابلمون احترام بذاریم، یه وقتهایی به خواسته ها و نیازهای طرف مقابلمون، مثلا میگه دلم میخواد اینجوری الان بپوشی، این توی رابطه قشنگه، اما هر چیزی در حد خودش. ولی زمانی که تو همش دنبال این باشی که بخوای تایید طرف مقابلت رو بگیری برای هر کاری که میخوای بکنی، یا وقتی که از رابطه با تو خارج شده دنبال این هستی که تاییدش رو بگیری، فلان کار رو دوست داشته که تو انجام بدی، میری اون کار رو میخوای انجام بدی، اما نه به خاطر اینکه خودت داری لذت میبری، به خاطر اینکه بهش بگی ببین من دارم کاری رو میکنم که تو دوست داشتی. و این همون جلب تاییده و همین هست که باعث میشه تو قدرتت رو باز بدی به اون آدم، باعث میشه تو درگیر اون آدم باشی. عزیزم، تو ارزشمندی، خیلی ارزشمندی. نیازی نیست دیگران بهت بگن تو زیبایی، تو صورتت قشنگه، رنگ پوستت قشنگه، اندامت قشنگه. نه، خودت همون جوری که هستی، وقتی که مهر تایید رو روی خودت بزنی، هر جوری که باشی، آدما عاشقت میشن، آدما بهت بها میدن و آدما دوستت دارن. و کد آخر، یه زندگی بساز که خودش حرف بزنه. وقتی که تو رشد میکنی، عزت نفست بالا میره، اعتماد به نفست بالا میره، دنبال اهدافت میافتی. ما داریم خب عزیزای دلی که توی یک خانواده هایی هستن که محدودن، ممکنه بگن من خانوادم محدودم میکنه. ما الان در عصر آگاهی و بیداری هستیم. زمانی که ببینن تو دنبال این هستی که میخوای قدرتمند شی، موفق شی
و برای رسیدن به اون خواسته هات داری تلاش میکنی، کسی جلوی تو رو نمیتونه بگیره. هیچ چیزی. زمانی که با بند وجود تسلیم میشی از خدا، از کائنات و جهان هستی، درخواست میکنی که بهت کمک کنن، بهت مسیر بدن و اعتماد 100% میکنی، هیچ چیزی نمیتونه جلوی تو رو بگیره. ناخودآگاه مسیرها برات باز میشه. اگر کسی بخواد جلوی تو رو بگیره، ناخودآگاه میره از سر راهت کنار. این قانونشه. فقط کافیه تو اعتماد کنی، کافیه تو باور کنی. پس تمام این کارها رو که بکنی، با دردت بخوای به قدرت برسی، به خودت بخوای بها بدی، به ارزش‌های درونی خودت پی ببری، هدفت بشه رؤیاهات، بر نگردی به عقب نگاه کنی، طرف مقابلت رو رها کنی و باور داشته باشی اگر این آدم زندگی تو باشه 100% بر میگرده. من نمیگم نخواید کسی رو، اما رهاش کن، اعتماد کن. این قانون رهاییه. وقتی که من باور داشته باشم، وقتی که من با بند وجودم اعتماد کنم، وقتی که من تسلیم باشم، وقتی که من به زمانبندی الهی اعتماد داشته باشم، قدرتم رو پس میگیرم. دیگه نمیام مدام انرژی بفرستم برای طرف مقابلم. تمام انرژیم رو میذارم روی خودم و به مسیر جلوم نگاه میکنم و رشد میکنم. خودم رو پیدا میکنم، خود حقیقیمو، و بارها یاد میگیرم که بگم من کیم واقعا؟ من اومدم برای چی؟ من میخوام خودم رو بشناسم، میخوام هدفم رو بشناسم. اصلا سن مهم نیست. تو توی هر سنی میتونی برگردی به اون رؤیاها و خواسته هات. بشین بنویس، رؤیاهاتو بنویس، خواسته هات رو بنویس، مدام شکرگزاری کن و ببین چی از این زندگی میخوای. و اونجاست که تویی که رشد کردی، قدرتت رو پس گرفتی، تمام انرژی ها برمیگرده به خودت و اون آدم خالی میشه و پیگیر تو میشه. داره چه کار میکنه؟ میاد سرچ میکنه و میبینه خیلی عوض شده، این اون آدمی که من میشناختم نیست. و حتی دلش میخواد که بگه ببین تو رو خدا به هم یه فرصت بده، مثلا تو یکی دیگه هستی، من چرا تو رو ندیدم؟ تو یه آدم دیگه شدی و انقدر تو اون موقع قدرتمند هستی که جوری نگاه میکنی به اون آدم که دیگه تویی که انتخاب میکنی، تویی که میای تصمیم میگیری که چه آدمی توی رابطه با تو باشه. و زمانی که تو تغییر میکنی، این تغییرات درون تو ایجاد میشه، اصلا اون موقع میگی خیلی ها رو من دیدم که به این نقطه رسیدم، من چرا با این آدم زندگی میکردم؟ من چجوری؟ من نمیگم میخوایم آدم ها رو بی ارزش کنیم، نه، اما تو به ارزش های درونیت پی میبری. چرا با این آدم زندگی کردم؟ چرا قدر خودم رو ندونستم؟ و این دقیقاً قشنگترین بخش مسیر زندگی توه. زمانی که قوی میشی، زمانی که رشد میکنی، اون موقع اصلا دیگه تو پیگیر این نیستی که آیا کسی به تو فکر میکنه؟ آیا برای کسی دی ارزش داری؟ نه دیگه. اصلا دنیای تو انقدر تغییر میکنه که دنبال این نیستی که کسی بخواد برگرده، کسی بخواد تو رو تایید کنه، کسی به فکر تو باشه. تو هستی و رشد تو، خدای خودتو، اصالت خودتو، اون حقیقت درون خودت که پیداش کردی و رؤیاهایی که داری بهشون میرسی و رسیدی. پس تا دیر نشده رهاش کن، قدرتت رو پس بگیر و یک زندگی فوق‌العاده عالی برای خودت بساز. بعد اون موقع ببین که چجوری آدم ها آرزو میکنن که تو رو کنار خودشون داشته باشن. عزیزای دلم، زندگی گاهی وقتها یه کارهایی با ما میکنه که لحظه‌ای که یه اتفاقی برامون میفته میگیم چرا، مدام ممکنه شاکی باشیم. اما وقتی که برمیگردی به ارزش‌های درونی خودت، وقتی که با طلسم‌های
جذابیت آشنا میشی، با انرژی های زنانه و مردانه درون خودت آشنا میشی که تمام اینا آموزش هاشو گذاشتم قبلا و باز هم در آینده آموزش های قوی تر، قدرتمندتر و بروزتری رو باهاتون به اشتراک میذارم. وقتی که با همه اینا آشنا میشی انقدر دنیات متحول میشه، انقدر دنیات قشنگ میشه که روزی 1000 بار میگی خدایا به خاطر این اتفاق و به خاطر این درد که درمان زندگی من شد ازت بی نهایت ممنونم و سپاسگزارم. براتون از صمیم قلبم با تمام وجودم آرزوی عالی ترین و بهترین ها رو دارم و آرزو میکنم که به زیباترین شکل یک رابطه عالی عاشقانه رو تجربه کنی و از ته دلت همیشه بخندی، چون زمانی که عشق باشه تو نوری هستی روی این زمین و این نور روی زندگی بقیه هم میتابه و متجلی میشه در زندگی دیگران. در نهایت عزیزم حتما ویدیو رو لایک کن، نظر ارزشمندت رو برام بنویس، تجربه ای داشتی برام بنویس، موردی اگر میخوای اضافه کنی حتما اضافه کن توی کامنت ها و بهت با عشق و با تمام وجود میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.